بسم الله الرحمن الرحیم. بینندگان شبکه جهانی امام حسین علیه السلام، سلام علیکم، وقت شما بخیر. اعیاد شعبانی بر تمامی شما عزیزان بیننده مبارک باشه، همچنین ورود به سال جدید هجری شمسی، سال 1400. ان شاء الله برای همگان این سال که سال آقا امام زمان هست، به این علت عرض میکنم سال امام زمان، چون ابتدایش با مولود پرخیر و برکت آقا امام زمان شروع میشه و انتهاش هم با مولود آقا امام زمان به انتها میرسه. امیدوارم هر جا هستید صحیح و سالم باشید، زیر سایه آقا امام زمان به خوبی روزگار بگذرونید. الحمدلله رب العالمین، امروز هم توفیق این رو داریم که به صورت زنده و مستقیم از استدیوی بین الحرمین شبکه جهانی امام حسین علیه السلام، شهر مقدس کربلا و از همجواری با حرم مطهر آقا ابا عبدالله الحسین با برنامه سلام کربلا در خدمت شما بزرگواران هستیم. بسم الله الرحمن الرحیم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها عدد ما أحاط به علمك. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله، وتذل بها النفاق وأهله، وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم عجل لوليك الفرج والعافية والنصر، واجعلنا من أنصاره وأعوانه. اللهم لعن الجبت والطاغوت، اللهم لعن أبا الشرور وأتباعه. إن شاء الله هر جا هستید صحيح و سالم باشید. إن شاء الله هر جا هستید به هر صورتی که دوست دارید و قطعا دوست دارید رهروی پیامبر آقا، پیامبر اکرم اسلام آقا محمد ابن عبدالله صلوات الله علیه و آله باشید، رهروی ائمه اطهار، اون انواری که خدای تبارک و تعالی طبق آیه صریح قرآن کل ناپاکی ها رو از اونها دور کرده و آنها رو مطهر نموده و برای ما واجب کرده که اطاعت بکنیم از این بزرگواران. لحاظا بیاییم سعی بکنیم به بهترین وجه از آموزه های دینیمون استفاده بکنیم، انشاءالله همانند اونها طبق روزمون زندگانی بکنیم، طبق معارف اسلام اون به اون صورتی که خدای تبارک و تعالی دوست داره و حضرات معصومین عنایت کردن، راه ها رو به ما نشون دادن، انشاءالله بندگی بکنیم در خانه خدا. این رو هم بدونیم درسته، اگر بودیم خودمون کاری رو انجام دادیم دادیم، اگر انجام ندادیم بعد از ما شاید کسانی باشن از نزدیکانمون، از اولاد و فرزندانمون،
برای ما خیرات و مبراتی رو انجام بدن به عنوان اینکه هدیه بهمون بدن و ما بتونیم ان شاء الله در اون دنیا به خوبی زندگانیمون رو بکنیم و شامل عنایت‌های خدای تبارک و تعالی همانندی که در این دنیا بودیم اونور هم باشیم. ولی طبق روایات و آیات و احادیث شریف این که هر کاری بتونیم خودمون با دست خودمون برای خودمون انجام بدیم سودش چندین و چند برابره. این که چشم امید داشته باشم خب من الان وقت دارم، دارم زحمت میکشم، فردا اولادم برام این کار رو میکنن، نزدیکانم این کار رو میکنن، اونهایی که در این دنیا بهشون خدمت کردم برای من مبرات انجام میدن، عرض کردم انجام میدن انشاءالله. منتهای امر اون کاری رو که خودمون، اون بذری رو که خودمون با دست خودمون میکاریم قطعا بهتر و بهتر میتونیم ثمرش رو ببینیم، بهتر میتونیم از اون استفاده بکنیم. پس بیاییم چشم امیدمون بعد از خدا و پیامبر و اهل بیت گرامشون به هیچ جای دیگری نباشه، به عمل کرد خودمون باشه. همونطوری که خدای ناکرده هر عمل سوئی رو که انجام بدیم خدا ما رو به قول معروف تحت تعقیب قرار میده، ما رو محاکمه میکنه. لذا خیرات و مبرات رو هم بهتر خودمون انجام بدیم، گرچه راه های خیرات و مبرات فراوونه، انواع اقسام راه ها هست که ما بتونیم در خانه خدا بندگی بکنیم و برای خودمون توشه راه آماده بکنیم، توشه ای که به غیر از مال و منال دنیا هست برای سفر کردن مثلا از این نقطه تا فلان نقطه ما نیاز به آب داریم، به پول داریم، به غذا داریم. در دنیا جابجا کردن اینها امکانش هست، ولی در آخرت چه؟ وقتی که بعد از اون چه که خدای تبارک و تعالی مقرر کرد ما دیگه در این دنیا نباشیم و رخت بربندیم، چه چیزی میتونیم با خودمون ببریم؟ پولهایی که سالهای سال دویدیم و انباشته کردیم، یا اون قصر و خانه و نمیدونم ویلای مجللی که برای خودمون ساختیم میتونیم ببریم، یا ماشینمون رو میتونیم ببریم، چه چیزی رو میتونیم با خودمون ببریم؟ توشه از توشه آخرت منظور اینه که عمل نیک، کار خوب کردن، بندگی خوب کردن در خانه خدا. ببینید صدقه دادن خیلی خوبه و به این هم اعتقاد داریم، فردی که صدقه پرداخت میکنه قبل از اون که این صدقه به دست اون فرد نیازمند و محتاج که شاید در یک متری ما هست برسه اول دست خدا میرسه، خیلی ثواب داره، ثوابهاش خیلی زیاده. حالا بیاییم در کنار این کار خیر یک فردی رو دستگیری بکنیم، به او قرض الحسنه بدیم. هر آنچه که صدقه ثواب داره 18 برابرش این قرض الحسنه سود داره، 18 برابر اون این قرض الحسنه برای
پرداخت کننده فواید داره، گرچه اون بزرگواری هم که قرض الحسنه رو دریافت میکنه عذرخواهی میکنم باید دقت بکنه این برادر مسلمان و این خواهر ایمانی طبق دستور خدا به توی برادر و خواهرم کمک کرده تا امورات زندگیت رو پیش ببری، برای خودت سرمایه ای درست بکنید، رزق حلال به دست بیاری. مواظب باش، خدای ناکرده قطعا آدم بدهکار فراموش نمیکنه. اون کسی که طلبکاره بعضن وقتی اهل کار خیر و اهل کار نیک باشه به یه کسی که قرض بده اون هم فراموش نمیکنه، ولی به علت زیاد بودن این موارد شاید یادش بره. ولی توی عزیز بدهکار با همدیگه قراری گذاشتید، یک مبلغی رو قرض گرفتی، اموراتت رو بگذرونی، گره از مشکلاتت باز بشه ان شاء الله. وقتی که خدای تبارک و تعالی بهت عنایت کرد، وقتی که خودت همت کردی، کوشش کردی، تجارتی رو انجام دادی که مورد رضای خدا و پیامبر باشه، منافعش به دستت اومد، حق و ناس یادت نره. مواظب باش اون کسی که تو رو دستگیر کرده قطعاً اگر پولش دستش برسه یک فرد دیگری رو هم دستگیری میکنه. قطعاً انشاءالله همچین مواردی اگر هم خدای ناکرده باشه خیلی کمه. کسانی که قرض میکنن قطعاً اگر نمیخواستن قرض بکنن میرفتن زبون املال میگفتن آقا من مستحق صدقه هستم، به هم بدید و از من توقع برگشتش رو نداشته باشید. ولی اون افراد آبرودار وقتی که قرض الحسنه میگیرن منفعتی به طرف نمیدن که نباید هم بدن، مگر اون خیر و اون ثوابی که برای اون فرد داره و دعاهای خیری که براش انجام میدن. خدایا آقای فلان، خانم فلان لطف کردن به واسطه تو گره از مشکلات من رو باز کردن، عنایتی بکن، موفق باشم هر چه زودتر بتونم به اونها برگردونم. همین دعای خیری که شما میکنید هم برای خودتون هم برای اون طرف قرض دهنده خیلی مؤثره. امسال سال آقا امام زمان عجل الله تعالی فرجه الشریفه، چشم امیدمون رو مثل همیشه رو به همه ببندیم به غیر از خدا، رو به همه ببندیم به غیر از خدا و اون افرادی که خدای تبارک و تعالی دستور داده، اونها رو واسطه قرار بدید در خانه من و حاجت هاتون رو بخواهید. اون افراد، اون ذوات مقدسه اهل بیت سلام الله علیهم اجمعین که خلق شدن از نور خود خدا، خدای تبارک و تعالی امورات دنیا رو در هر برهه‌ای به دست یک کدوم از این بزرگواران عنایت کرده. در این دوران، دوران آقا حضرت حجت ابن الحسن عجل الله تعالی فرجه الشریف و روحی و روح العالمین لتراب مقدمه الفداست، الان امورات دست این بزرگواره. خوبه سال سال مهدویت، سال سال آقا امام زمانه، هر اون چرا که میتونیم فقط و فقط به دنبال این باشیم که خدا و آقا امام زمان از ما چی میخواد، خدا و آقا امام زمان چه راه و روشی برای زندگی ما معین کردن، اون رو پیشی بگیریم، در اون مسیر قرار بگیریم،
نمیتونیم مثل اونها باشیم، ولی میتونیم پیرو باشیم. توی بحث هایی که خدمت شما از طریق شبکه جهانی امام حسین علیه السلام پخش میشه و میشنوید و میبینید، با مدرک مستدل، با نمیدونم آدرس ها، آقا امام زمان عجل الله تعالی فرجه الشریف بنده خداست که خدا او را مأمور کرده امورات این دنیا رو در دست بگیره. آقا امام زمان با ناراحتی های ما ناراحت میشه، با خوشحالی های ما خوشحال میشه. شخصی که با ناراحتی های ما ناراحت میشه، اگر ما باعث ناراحتی او باشیم چه جوابی داریم بدیم؟ عمل کرد ما اگر طوری باشه که خدای ناکرده قلب نازنینشون رو جریحه دار بکنه، چه چیزی ما میخواهیم جواب بدیم به خانواده ای که روز اول جد بزرگوارشون فرمود من هیچ اجر و مزدی نمیخوام، در ارتباط با این راهنمایی، در ارتباط با این زحمت که به دستور خدا دارم برای شما میکشم، من هیچ اجر و مزدی نمیخوام. اجر و مزد من پرداخت شده. خدای تبارک و تعالی عنایت هایی که باید به ما خانواده بکنه کرده. شما مواظب باشید، به خودم عرض میکنم مواظب باش عملی رو انجام ندی که بخواهد خدای ناکرده دل پیامبر اکرم رو بشکنه، دل بی بی فاطمه زهرا آقا امیر المؤمنین و فرزند بزرگوارشون حضرت حجت ابن الحسن عجل الله تعالی فرجه الشریف رو بشکنه. همه این موارد فقط و فقط به خاطر اینه که ما رستگار بشیم، ما بهشتی بشیم، ما بشیم همسایگان آقا امام حسین علیه السلام، ما بشیم اون افرادی که الان در دنیا اینقدر مشتاق زیارت قبر شریفشون باشیم، چیزی که وابسته به آقا امام حسینه. پرچم آقا امام حسین میاد میبوسیم، به چشمهامون میمالیم، ذریح و در و دیوار و اینهایی که وابسته به امام حسین رو هست رو میبوسیم و به چشمهامون میمالیم. انشاءالله از اون افرادی باشیم که در بهشت وقتی بگیم خدایا ما تو کل دنیا به عشق امام حسین عزاداری کردیم، به عشق امام حسین شادی کردیم در مولود خودش و فرزندان و پدر و مادر و جدش، به عشق امام حسین دستگیری کردیم، به عشق امام حسین راه رفتیم، به عشق امام حسین اطعام کردیم، اطعام شدیم. حالا دلمون میخواد خود آقا امام حسین علیه السلام رو ببینیم. وقتی که توی بهشت انشاءالله عنایت میکنن، اجازه میدن آقا امام حسین رو ببینیم، به اون حدی برسیم طبق آیه شریفه قرآن که ملاحظه میفرمایید با بعد به شروع برنامه سلام کربلا، بعدن به جایی انشاءالله برسیم که نما سیرائی داشته باشیم از دیدن آقا امام حسین علیه السلام، نه اون بزرگوار مردم رو به زور بکشن به طرف بهشت، به خاطر این که باز دوباره راه باز باشه، راه مستمر باشه انشاءالله. امیدوارم با این توضیحات که خدمتتون دادم تونسته باشم و رسونده باشم. آقا جان همه با همه، فقط آقا امام زمانه، همه و همه فقط
اهل بیت همه و همه فقط و فقط دست خودمونه. این ما هستیم که میتونیم راهمون رو پیدا بکنیم، تحقیق بکنیم و انشاءالله به صحت و سلامتی بریم رو به جلو، به جایی برسیم که خدا و پیامبر و ائمه اطهار از ما خواستن. خب امیدوارم آماده شده باشید با هم این مناجات کوتاه رو در خانه خدا قرائت بکنیم، سلام بدیم و صدای شما رو به کربلای معلا ان شاء الله برسونیم. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل على محمد و آل محمد و عجل فرجهم. اللهم انا نشكو اليك فقد نبينا صلواتك عليه و آله و غیبة ولینا و کثرت عدونا و قلت عددنا و شدت الفتن بنا و تظاهر الزمان علینا، فصل على محمد و آله و عنا على ذلك بفتح منك تعجله و بضر تكشفه و نصر تعزه و سلطان حق تظهره برحمت که یا ارحم الراحمین. امیدوارم با دیدن ذریح مقدس آقا سید و شهدا سلام الله علیه دلهاتون آماده شده باشه. به نیابت از شما دست ادب به سینه بگذارم، عرض سلام داشته باشم خدمت آقا سید و شهدا. شما هم همراه با من هر کجا که هستید رو به کربلای معلا و رو به کعبه دلها قرار بگیرید و انشاءالله با همدیگه خدمت امام غریبمون، امام لبتشنمون عرض سلام داشته باشه. آماده اید؟ هر که دارد هوس کرب و بلا. بسم الله. صلی الله علیک یا مولای یا ابا عبدالله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوصيين، السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين، السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى أم المؤمنين، السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك، عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم، السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين، السلام عليك يا مولاي يا أبا الفضل العباس ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ساقي عطاشا كربلاء، السلام عليك أيها العبد الصالح المطيع لله ولرسوله ولأمير المؤمنين والحسن والحسين صلوات الله عليهم، السلام عليك وعلى أمك أم البنين حليلة أمير المؤمنين، وعلى أختك الحوراء زينب، وعلى عزيزة الحسين رقية، يا كاشف الكرب عن وجه الحسين اكشف كروبنا بحق أخيك الحسين، السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. اللهم ارزقنا حرام آرزوم کربلا
نکنه میخوای بگی که برات موکر میشم، نکنه میخوای بگی که از این بهتر نمیشم، نکنه میخوای بگی که از این بهتر نمیشم. زیارت هاتون قبول باشه. تصویر ذریح مقدس آقا سید و شهدا سلام الله علیه مقابلان چشمان شما بود. در حین سلام حقیقتا عزیزی شب گذشته تماسی گرفت و خیلی از باب ناراحتیش ناراحت شدیم. به حق آقا سید و شهدا انشاءالله همگیتون حاجت روا باشید. شماره تماس برنامه باز شده 20964-771-616-71-20 در اختیار شماست و همون عزیزانی که دوست دارن صدای خودشون رو به کربلای معلا برسونن. اولین تماس رو دریافت بکنیم. سلام علیکم و رحمت الله. عید شما مبارک باشه. انشالله صاحب زمان ظهور کنه. الهی آمین. عید شما هم مبارک. بفرمایید زیارت کنید آقای امام حسین علیه السلام را. با اجازه. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجه. السلام علیک یا ابا عبد الله. السلام علیک یا ابن رسول الله. السلام علیک یا ابن امیر المؤمنین و ابن سید الوسیعین. السلام علیکم یا خانم فاطمه زهرا سید النساء. السلام علیکم یا خانم بکیه. السلام علیکم یا خانم زید. السلام علیکم یا صاحب الزمان. اللهم عجل لولیک الفرج. اللهم عجل لولیک الفرج. قبول باشه زیارتتون و حاجت روا باشید. ممنونیم از تماستون یا علی مدد و خدا نگهدار. و اما تماس بعد رو دریافت کنیم. بله سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله. بفرمایید زیارت کنید آقای امام حسین علیه السلام را. متاسفیم که تماس این عزیز قطع شد. انشاءالله ما دعاگو و نایب الزیاره شون هستیم، یعنی دعاگو و نایب الزیاره تمامی شما عزیزان امشب که مشرف بشیم حرف همانند شبهای گذشته. انشاءالله توفیق زیارت داریم و پیدا میکنیم از دعای خیر شما. دعاگوتون خواهیم بود. تماس بعد رو دریافت بکنیم. سلام علیکم و رحمت الله. علیکم السلام حجی آقا. به کربلا خوش اومدید. اول از همه عید به شما و همه شهران جهان بخیر. ممنون متشکر. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیک یا ابا عبدالله و علی الارواح التي حلت بفی النعیم. علیک منی سلام الله ابدا ما بقیت و بقی اللیل و النهار بلا جعل الله و آخر الاهد منی لزیارتكم. السلام علی الحسین و علی علی ابن الحسین و علی اولاد الحسین و علی اصحاب الحسین. السلام علی یا ام البنی. السلام علی یا صاحب الزمان یا خلیفة الرحمن یا شریف الامم. السلام علی یا قمر بنی هاشم یا صاحب دشت کربلا ابا الفضل العباس. السلام علیک یا امام. السلام علیک یا زینب الکبری. السلام علیک یا علی اصغر. السلام علیک یا علی اصغر. السلام علیک یا رخی. السلام علیک یا افتادتان شهید کربلا. بنیت مادرم پدرم برادرم خواهرم بنیت امیم و مسلمانان جان یا امام حسین فاتت خلقی امیم و مسلمانان
فرج آقا امام زمان و نزدیک بگردانی الله. اللهم عجل لوليك الفرج، اللهم عجل لوليك. قبول باشه زیارتتون انشاءالله، حاجت روا باشید. ممنونیم از تماستون یا علی مدد و خدا نگهدارتون. و اما تماس بعد رو دریافت بکنیم. سلام علیکم و رحمت الله. عید تم تبریک باشه آقا، سال نو رو تبریک میگم با شما با همه شبکه امام حسین با خانواده، انشاءالله که همیشه سالم و سرفراز باشین. ظهور آقای امام زمان رو انشاءالله با همه ایمون بسنه که دنیا با ظهور آقای امام زمان انشاءالله گل و گلزار میشه. سال آقای امام زمان است انشاءالله که همیشه سال خوبی خوشی برای همه شیعه امیرالمومنین، برای همه مؤمنا باشه. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. السلام علیکم یا مولا یا ابا عبدالله. السلام علیکم یا مولا یا ابا عبدالله الحسین و علی علی ابن الحسین و علی اولاد الحسین و علی اصحاب الحسین. السلام علیکم یا فاطمه زهرا یا بنت محمد یا رسول الله یا ابا عبدالله. السلام علیکم جميعا و رحمت الله و برکاته. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم یا ابو الفضل عباس یا امیر المؤمنین. السلام علیکم یا قمر بنی هاشم. السلام علیکم یا وقتك الخورا زینب. السلام علیکم عزیزة الحسین رقیه. السلام علیکم جميعا و رحمت الله و برکاته. السلام علیکم یا صاحب الزمان یا خلیفة الرحمن یا شریک القرآن. آقا جان، مهدی جان، قربونت برم، بیا. خدایا ظهور آقای امام زمان را نزدیک برسان. خدایا ظهور آقای امام زمان را برسان، قربونت برم. خدایا ظهور آقای امام زمان را برسان. خدایا خدایا دیگه خودت کمک کن دیگه. دعای من که همیشه امین است آقا جان. خدایا امام حسن رو برید برم، زور آقای امام زمان رو برسن. بنیابدی مادرم، بنیابدی پدرم، بنیابدی مادر شوارم، بنیابدی خانوادم، بنیابدی داداشم، بنیابدی بچه هم. خدایا انشالله گرفتاری همه امامین مسلمان رو برطرف کنی از مرد ناش. خدایا همه جوان های امیر مسلمان رو خوشبخت کنی از روی جوان های بنی هاشم از مرد ناش. انشالله که مشکل گرفتاری همه امامین مسلمان رو برطرف کنی. خیلی التماسی دعا گفته آقا جان، مهدی جان، حسین جان، خیلی التماس دعا گفته. بچه‌هاش رو خوشبخت کنی، کسایی که فرزند نداره انشالله که سایه به فرزند کنی. آجاقاتون برای اینا دعا کن، مگر فرزند نداره بچه‌ای که دم بخت است برایش دعا کن. کسایی که بچه میخوای از خداوند متعال بهش بدی. خدا انشالله گرفتاری مشکلات های همه مؤمنین مسلمان رو برطرف کنه از بوم شمر دنیای کی. اللهم عجل ولیک الفرج، اللهم عجل ولیک الفرج، اللهم عجل ولیک الفرج، فرج. قبول باشه انشالله که اجرشون با ابا عبدالله الحسین. خدا لطف کنه که می سالی نور دیگه. خدا آقا جان قربون برم، دلمون خیلی خوشه که مثال با امید خدا و خانه علی باید کربلای معلا مشرح میشیم، میام زیارت ابو عبدالله الحسین. یک ساله که ما چیم در انتظار انشاءالله با امید خدا که مورم برسانه همه دلتنگایی که هرکس دلتنگه برای ابو عبدالله الحسین به بهشت که دلتنگ است انشاءالله همه رو برسانه آقا جان. و که خیلی دلم مرم برسان دیگه، قربونت برم دیگه. دست من به دامن تو دیگه، یا حسین، یا ابوالفضل عباس، یا مولا جان، دستم به دامن تو دیگه. تو خودت کمک خودت کشایش کن. اللهم عجل ولی کل فرج یا علی. خیلی ممنون التماس تو. اللهم عجل ولی کل فرج. قبول باشه انشاءالله زیارتتون، حاجت روا باشید و هر چه زودتر انشاءالله مشرف بشید کربلا. ممنونیم از تماستون. و اما تماس بعد رو دریافت بکنیم. سلام علیکم و رحمت الله. سلام آقای میرخلف. سلام آقای میرخلف زاده عزیز، خدا قوت. ممنون، متشکر. خدا سلامتیتون بده. عیدتون مبارک. عید شما هم مبارک باشه. ممنونم. بفرمایید زیارت کنید آقا سید الشهدا سلام الله علیه. السلام علیک یا ابا عبدالله الحسین. السلام علیک یا ابو الفضل عباس یا قمر بنی هاشم. السلام علیک یا زینب الکبری به ظهور الحجت. جناب آقای میرخلفزاده عزیز، برای برطرف شدن ازدواج جوانان خیلی دعا بفرمایید. اللهم عجل ولی یک الفرج، اللهم عجل ولی یک الفرج. حتما خواهر بزرگوارم انشاءالله انجام وظیفه میکنم. ممنونم بابت تذکرتون. خدا حافظ شما. خدا یا علی مدد، خدا نگهدار. اللهم به حق الحسین،
اللهم بحق الحسين، اللهم بحق الحسين وهذه المواليد، سهل امور الشباب يا الله. ان شاء الله همه جوانها، ان شاء الله ان شاء الله همگی سفید بخت باشن و برن سر خونه زندگی هاشون. و اما تماس بعد رو دریافت بکنیم. سلام علیکم و رحمت الله. سلام علیکم آجی آقا، عید شما مبارک. عید شما هم مبارک باشه خواهر بزرگوارم. بفرمایید زیارت کنید آقای امام حسین علیه السلام رو. باشم اتاق فرمان. من صدای این عزیز رو متاسفانه تماسشون قطع شد. من به نیابت این بزرگوار و بقیه عزیزانی که تماسشون متاسفانه قطع میشه یا اینکه موفق نمیشن زیارت کنن، عرض بکنم صلی الله علیک یا مولای یا ابا عبدالله، صلی الله علیک یا مولای یا ابا عبدالله، صلی الله علیک یا مولای یا ابا عبدالله. عزیزان، اصرار من بر این که امسال سال آقا امام زمانه، سالی که ان شاء الله سرنوشت خودمون رو با دست خودمون میتونیم مشخص بکنیم، اون دنیامون رو بر این دنیای فانیمون میتونیم ترجیح بدیم و هر اون چه که به خودم عرض بکنم، جسارت به کسی نکنم خدای ناکرده، توی این 50 خورده ای سال، توی این 60 سالی که عمر از خدا گرفتی، اون 1/3شون نمیدونم 10-15 سال اولیه که حالیت نبوده، متوجه نشدی، برای امام زمانت کار نکردی، یک ساعت دیگه، 1 سال دیگه، 10 سال دیگه، نمیدونم چقدر دیگه فرصت داری میر خلف، تا میتونی از الان شروع بکن فقط و فقط و فقط برای امام زمانت نفس بزن. انشاءالله کار خیری هست که به شما هم دارم سفارششو میکنم. از همگیتون هم التماس دعا داریم، بخونیم با هم دیگه دعای فرج مولامون آقا امام زمان عجل الله تعالى فرجه الشريف را. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. إلهي عظم البلاء وبرح الخفاء وانكشف الغطاء وانقطع الرجاء وضاقت الأرض ومنعت السماء وأنت المستعان وإليك المشتكى وعليك المعول في الشدة والرخاء. اللهم صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم، ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو أقرب. يا محمد يا علي، يا علي يا محمد، اكفياني فإنكما كافيان، وانصراني فإنكما ناصران. يا مولانا يا صاحب الزمان، الغوث الغوث الغوث، أدركني أدركني أدركني، الساعة الساعة الساعة، العجلة العجلة العجل، يا أرحم الراحمين، بحق محمد و آله الطاهرین. امیدوارم زنده باشید و باشیم و من بتونم امشب هم همانند شبهای گذشته برم حرم آقا سید الشهدا سلام الله علیه، به نیابت از شما دستام رو داخل ذریح مقدسشون، داخل شبکه های ذریحشون قرار بدم. دعای فرج مولامون آقا امام زمان عجل الله تعالی فرجه الشریف رو زیر اون قبه نورانی بخوانم، ان شاء الله ثوابش برسه به روح امواتتون، خودتون و من حقیر. ان شاء الله هر اون چه که در کربلا هستم
دعاگو و نائب و زیارتون هستیم و مشتاق دیدن شما در کربلای معلا. انشاءالله زنده باشید و باشیم تا یه برنامه دیگه از برنامه های سلام کربلا. یا علی. آخرش مردم با پیرن سیاه کفن شدم. یا حسین کربلا، یا حسین کربلا، باز ببین اومدم با یه چشمان خیز جز به گریه کنان آقا اسمم.